یکی از قدرتمندترین گوشی‌های حال حاضر دنیا اینه، آیکو 13 ویوو. درود بر شما، امیدوارم هر جایی که هستید حالتون خوب باشه. آقا امروز در خدمتتون هستم با بررسی یه گوشی غول، آیکو 13. این گوشی تو بخش سخت افزار حرفای خیلی زیادی واسه گفتن داره. البته تو بخش صفحه نمایش و شارژ دهی و شارژ شدن هم حرفای خیلی زیادی داره که حالا جلوتر بهتون میگم. مرسی از فروشگاه موبو تیک تاک حاج علی عزیز که این گوشی واسه بررسی در اختیارم گذاشت. آدرس سایت و پیج اینستاگرامشون رو همین پایین براتون میذارم. فروشگاه به شدت معتبر و کاردرستیه. اگه فکر میکنی محتوای خوب تولید میکنم پس حتما کانال رو سابسکرایب کن، ویدیو رو هم لایک کن، بریم تو بررسی. مثل همیشه بخش اول طراحی و کیفیت ساخت، جایی که با یه گوشی نسبتاً بزرگ، گردن کلوف و با کیفیت طرفیم. دفعه اول که من این گوشی رو دستم گرفتم قشنگ بهم حس یه گوشی پرچمدار و پریمیوم داد. فریم این گوشی از جنس آلومینیوم، طراحی مات هم داره و فوق العاده با کیفیته، به خصوص کیفیت دکمه‌اش. سمت راست فریم دکمه پاور به علاوه دکمه‌های ولوم، پایین گوشی درگاه تایپ سی، اسپیکر اصلی، میکروفون اصلی و درگاه سیم کارتاست که از 2 تا سیم کارت همزمان پشتیبانی میکنه و از مموری هم پشتیبانی نمیکنه. سمت چپ بجز خطوط آنتن چیز دیگه ای نیستش. بالای گوشی هم خروجی اسپیکر و میکروفون دومه. پنل پشتی این گوشی از جنس شیشه است، منتها هیچ جایی عنوان نشده که از چه شیشه‌ای برای پنل پشتیش استفاده شده. طراحیش هم توی رنگی که اینجاست تقریبا براق، کثیفی کاملا نشون میده و خیلی هم سخت پاک میشه. اون بالا سمت چپ 3 تا دوربین و یه دونه فلاش زیر یه شیشه تخت قرار گرفته که بیرون زدگیشون هم خیلی زیاد نیستش. یه نکته که اینجا باید بهتون بگم اینه که اطراف لنز دوربینا یه نورپردازی RGBه که تو سناریوهای مختلف مثل دریافت تماس، نوتیفیکیشن، پخش موزیک، ورود به بخش گیم یا مثلا موقع شارژ شدن گوشی این RGB ها روشن میشه و قابلیت شخصی سازی هم داره. تو بخش جلویی هم صفحه نمایش با شیشه محافظت میشه که اسمش اکسنسیشن آلفا. این شیشه توسط یه شرکت آلمانی به اسم شات ساخته میشه که گفته شده مقاومت خیلی بالایی هم داره که البته خب من تستش نکردم. در کنارش یه پوشش ضد انعکاس هم توش استفاده شده که تا حدی بازتاب صفحه نمایش رو میتونه کم کنه، اما نه در حد صفحه نمایش S25 اولترا. بجز این بیش از 90% پنل جلویی صفحه نمایش حاشیه‌ها به شدت کمه. دوربین سلفی توی پانچول متوسطون بالا مرکز قرار گرفته. بالاترش هم خروجی صدای مخاطب و اسپیکر دومه. در این حال این گوشی علاوه بر اینکه از IP68 پشتیبانی میکنه که یعنی کاملا ضد آبه، از IP69 هم پشتیبانی میکنه که میتونه در برابر آب پرفشار تا دمای 80 درجه سانتیگراد هم مقاومت داشته باشه که این واقعا عالیه. سنسور مجاورتش هم تست کنم ببینید که عملکردش چجوریه. من الان میذارم در گوشم، خاموش میشه خیلی سریع و یا ابوالفضل زنگ زدم 118. از نظر خوش‌دستی هم بهتون بگم که این گوشی 213 گرم وزنشه، رنگ مشکیش 207 گرمه. به خاطر این انحناها، به خاطر این خمیدگیایی که توی پنل پشتیش هستش از 4 طرف خوب تو دست میشینه، ولی گوشی خیلی خوش‌دستی نیست. ابعادش بزرگه. به طور کلی کیفیت ساختش واقعا عالیه، هیچ ایرادی نمیتونم بهش بگیرم. منتها این پنل پشتیش یه خودتون تو نور ببینید، پنل پشتیش خیلی کثیف میشه. اینجوریه. صفحه نمایش این گوشی از نوع LTP و AMOLED 144 هرتزی 10 بیتیه، یعنی میتونه بیش از 1 میلیارد رنگ و نمایش بده. ابعادش 6.82 اینچه، از استاندارد HDR10 پلاس پشتیبانی میکنه. رزولوشنش 2K، نرخ دریافت لمسش 360 هرتز و نهایت درخشندگیش با نمایش محتوای HDR میتونه به 4500 نیت برسه. روی کاغذ که خب این صفحه نمایش هر جور حساب کنیم یه صفحه نمایش فوق العاده قدرتمند و با مشخصات خیلی خوبه، اما در عمل چجوریه؟ واقعا عالیه. یعنی من با این صفحه نمایش واقعا عشق کردم. روون، سریع، عین آبه. یعنی شما وقتی باش کار میکنی همه چیز نرم و روونه. فوق العاده است این صفحه نمایش، همه چیزش خوبه. اما خب بیاین تا براتون بیشتر توضیح بدم. دقت رنگی این صفحه نمایش من روی حالت استاندارد که میشه همون حالت دیفالت، به علاوه اینکه گزینه ادپتیو کالرم خاموشش کردم، تستش کردم. تو سناریوهای مختلف هیچ گونه انحراف رنگی من توی صفحه نمایش این گوشی ندیدم. دقت رنگیش واقعا عالیه. یعنی حالا شاید با دستگاه یه چیزی مشخص بشه، ولی من با چشم خودم هیچ چیزی رو متوجه نشدم. علاوه بر این یه سری پروفایل رنگی مختلفم بهتون میده توی بخش تنظیمات صفحه نمایش که میتونی برای خودتون رنگاشو تغییر بدی و هر جور که دوست داری تنظیمش کنی. درخشندگی این صفحه نمایش هم روی حالت دستی نهایتا میتونه به 515 نیت برسه که برای محیط‌های بسته کاملا کافیه.
روی حالت اتوماتیک زیر نور خورشید درخشندگیش از 1800 نیت هم بیشتر میشه. یعنی شما زیر نور مستقیم خورشید توی چله تابستون هم خیلی راحت میتونی محتوا رو توی این صفحه نمایش ببینی. اون 4500 نیتش هم مال زمانیه که شما محتوای HDR توی این صفحه نمایش ببینی که حالا مثلا سالی یه بار کلا اتفاق میفته. در مورد دریافت لمسش هم بهتون بگم که نرخ دریافت لمس صفحه نمایش این گوشی 360 هرتز و عملکردش واقعا بی‌نقصه. یعنی انقدر سریع به لمس انگشت پاسخ میده که اصلا شما خودت هاج و واج میمونی. تازه توی بخش اولترا گیم مود که مال بازیه یه حالتی هم هست که شما میتونی نرخ دریافت لمس رو بذاری روی حداکثرترین حالت، اونجا دیگه اصلا شاهکار میشه. یعنی انقدر سریع جواب میده صفحه نمایش که خودت میمونی. در مورد کنترل رفرش ریت هم بهتون بگم که 3 حالت مختلف داره. استانداردش میشه همون حالت 60 هرتز، های میشه 144 هرتز که البته روی همین حالت های هم کنترل رفرش ریت بین 1 تا 144 هرتز انجام میشه. خیلی هم حرفه‌ای انجام میشه. منتها اون قسمت پایینی شما میتونی یک سری از برنامه‌ها رو محدود کنی یا حالا محدودیت رفرش ریتش رو برداری. اون بالا هم حالت اسمارته. من روی حالت اسمارت تستش کردم. عمل کرده کنترل رفرش ریتش واقعا عالیه. یعنی خیلی خوشگل میاد، برنامه‌های در حال نمایش رو پایش میکنه، ببینه چقدر رفرش ریت میخواد همونقدر بهشون میده. مثلا توی اینستاگرام اگه شما یه ویدیوی 60 هرتزی ببینی رفرش ریت رو میاد روی 60 محدود میکنه و توی یوتیوب اگر ویدیو 30 فرم باشه میاد روی 30 هرتز محدود میکنه. توی بازی میاد روی 90 و واقعا عملکردش خیلی خوبه. منتها بدون ایراد هم نیستش. مثلا توی برنامه فقط توی برنامه تلگرام و یوتیوب رفرش ریت صفحه نمایش روی 60 هرتز محدود میشه که البته میشه درستش کرد. اگه شما بذاری روی حالت های و تیک اون دوتا برنامه رو بزنی اوکی میشه. اما یه اتفاق بد میفته، کمترین رفرش ریتی که توی صفحه نمایش میبینی 10 هرتزه. یعنی به جای اینکه بیاد روی 1 کمترینش میاد روی 10. ولی به طور کلی کنترل رفرش ریتش بسیار عالی و حرفه‌ایه. کنترل نور صفحه نمایش این گوشی هم از نوع PWM با فرکانس 2592 هرتزه که اگه شما چشمای حساس هم داشته باشی حتی توی نور کم چشمات اصلا اذیت نمیشه. و یه نکته مثبت که توی این صفحه نمایش من دیدم اینه که زمانی که داشتم باهاش تست میگرفتم 3D مارک انتوتو بنچمارک دمای گوشی رسیده بود به 50 درجه که حالا توی قسمت سیستم دفع حرارت بهتون میگم. اما نور صفحه نمایش کم نمیشد. این یه نکته به شدت مثبته. به طور کلی صفحه نمایش این گوشی صفحه نمایشیه که روی گوشی‌های پرچمدار مثبت $1000 دیده میشه. اگه این برنامه تلگرام و یوتیوب که البته قابل حل شدنه فاکتور بگیریم، صفحه نمایشش فوق‌العاده است. تو بخش امنیت سنسور اثر انگشت این گوشی از نوع اپتیکالی که نیست، از نوع اولتراسونیکه. دقیقاً همونی که روی گوشی‌های پرچمدار سامسونگ هم هستش. عملکردش خوب نیست، عالی هم نیست، خارق‌العاده است. یعنی اینجوریه که شما انگشتتو اشاره کنی رو صفحه نمایش قفل رو برات باز میکنه. به جرئت میگم یکی از بهترین سنسورهای اثر انگشتی که توی این چند سال تست کردم مال این گوشیه. در مورد اسپیکرش هم بهتون بگم که اسپیکراش استریو، یه دونه بالا یه دونه پایین. بلندی صدا خیلی خوبه، تفکیک خیلی خوبه، صدای پایین، صدای بالا، صدای میانه، بیس هم میزنه ولی نه خیلی زیاد. کیفیت اسپیکرش خیلی خوبه ولی عالی نیستش. بخوام براتون مثال بزنم، به 16 پرو مکس آیفون نمیرسه ولی به 14 پرو مکس خودم میرسه. اسپیکرشو من واقعا دوست داشتم، به خصوص توی بازی صدای پای انمی از چپ و راست میاد، قشنگ میگیری، خیلی حال میده. خب بریم سراغ سخت افزار، جایی که با یک غول طرفیم. پردازنده این گوشی اسنپ دراگون 8 الیت، یکی از قدرتمندترین پردازنده های حال حاضر موبایل، با حافظه UFS 4.1 که سرعت رید و رایتش خیلی زیاده. این گوشی نسخه 256 گیگ رم 12 و در کنار همه اینا توی این گوشی از یه چیپست اختصاصی به اسم سوپر کامپیوتینگ Q2 استفاده شده که توی مدیریت بهره‌وری انرژی در حین بازی و اجرای بهتر بازی‌ها میتونه این گوشی رو کمک کنه که من واقعا با تمام وجودم این چیپست رو حسش کردم. انقدر بازی‌ها رو خوب اجرا کرد. حالا بهتون میگم توی کارهای روزمره که این گوشی اصلا به هیچ جاش نیست. همه کارهای روزمره رو خیلی نرم و روون انجام میده. توی اجرای بازی عملکردش بی‌نظیره. یعنی من بهترین گوشی که توی بازی تا حالا تست کردم این گوشیه.
سیستم دفع حرارتی که توی این گوشی استفاده شده مساحتش اسمش ویپر چمبره، مساحتش 7000 میلیمتر مربع و انقدر خوشگل حرارت قسمت‌های داخلی گوشی رو سریع به قسمت‌های بیرونی گوشی منتقل میکنه که همه جای گوشی به یک اندازه گرم میشه. یعنی اینجوری نیست که فقط دور لنز دوربین گرم بشه پایین خنک بشه. اگه مثلا بالاش 50 درجه باشه پایینش 48. خیلی خوب دما رو دفع میکنه و اجرای بازیشو نگم براتون فوق‌العاده است. من پابجی رو روی این گوشی تست کردم، روی 120 فریم نیم ساعت بازی کردم. دمای بدن یک گوشی نهایتا رسید به 41 درجه. دمای بدن من و شما 37 درجه است. فقط یه مقدار گوشی گرم شده بود. اونایی که پابجی پلیرن میدونن که من چی میگم. روی 120 فریم خیلی به گوشی فشار میاد و عملکردش توی بازی پابجی واقعا عالی بود. حالا 1 رو 20 دقیقه اومدم اسکرین رکورد روشن کردم و دمای گوشی نهایتا رسید به 43.5. حتی نور صفحه نمایش کم نشد، لگ نزد و به بهترین شکل ممکن با این صفحه نمایش بزرگش که دریافت لمسش هم خیلی خوبه تونست بازی رو اجرا کنه. کال آف دیوتی هم روش تست کردم که اصلا انگار نه انگار دمای گوشی به 40 درجه هم نمیرسه. روی بالاترین گرافیک و فریم ریت خیلی راحت بازی رو اجرا میکنه. مونتا یه سری تست هم ازش گرفتم، بریم با هم ببینیم برگردیم. البته ببینیم برگردیم که نه، ببینیم و ادامه بدیم. اولین تستی که ازش گرفتم تست انتوتو بنچمارک ورژن 10 که روی حالت عادی امتیازش شده 2,650,000 و روی حالت پرفورمنس که توی این گوشی میشه مانستر مود شد 2,717,000 که امتیاز فوق العاده بالاییه. تست بعدی گیک بنچ 6 که روی حالت عادی امتیاز بخش تک هسته‌ای شده 3046 و بخش چند هسته‌ای 9445. روی حالت پرفورمنس یا همون مانستر مود امتیازاش یه مقدار کمتر شده ولی به طور کلی یکی از بهترین امتیازاییه که من توی گوشی موبایل دیدم. عالیه. تست بعدی سی پی یو تراتلینگه که پایداری سی پی یو شده 67% روی حالت عادی و روی حالت پرفورمنسش هم شده 66%. ببینید تا دقیقه 8 عمل کرد و پایداری خودش رو حفظ کرده. بعدش دما رفته بالا نزدیک 50-51 درجه شده بود. اون موقع عکس گرفتم ازش. نرم افزار اومده پردازنده رو محدود کرده، اومده پایین نمودار، بعدش یه مقدار خنک شده، دوباره رفته بالا، دوباره اومده پایین و این چرخه رو تا آخر ادامه داده. پردازنده این گوشی فوق‌العاده عملکردش تهاجمیه. و آخرین تستی هم که ازش گرفتم تست پایداری پردازنده گرافیکیه که روی حالت عادی شده 56% تقریبا و روی حالت مانستر مود شده 54-5%. حالا این تستایی که من گرفتم فشار مصنوعیه، توی استفاده واقعی چجوریه؟ عملکردش فوق العاده است. توی هیچ شرایطی سخت افزار این گوشی کم نمیاره و همه برنامه‌ها و بازی‌ها رو به بهترین شکل ممکن اجرا میکنه. یه نکته رو در مورد سخت افزار این گوشی بهتون بگم. ببینید پردازنده این گوشی اسنپ دراگون 8 الیت یا مثلا پردازنده‌ای مثل دایمنسیتی 9400. این پردازنده‌ها انقدر قدرتمندن که با 30-40% توانشون هم میتونن تمامی برنامه‌ها و بازی‌ها رو خیلی راحت اجرا کنن. یعنی از این بابت خیالتون کاملا راحت باشه. در کل سخت افزارش واقعا غول و پایداره. بریم سراغ نرم افزار. این گوشی با اندروید 15 عرضه شده که رابط کاربریش توی نسخه رام چین اوریجینو اس 5 و توی نسخه رام گلوبال فانتوچو اس 15. گفته شده که برای این گوشی، یعنی خود کمپانی ویوو گفته که 4 سال آپدیت اندروید و 5 سال هم آپدیت امنیتی رو عرضه میکنه که میتونه خیلی خوب باشه. این گوشی هم که الان دست منه رام چینه و اگه بخوام در مورد رابط کاربریش بهتون بگم واقعا خوبه، واقعا جذابه. البته مشکلم داره که حالا جلوتر بهتون میگم. همه چیز توی این رابط کاربری نرم و روونه، خیلی شبیه به گوشی های آیفون. یعنی آیکوناش وقتی انیمیشناشو باز و بسته میکنی، این صفحاتو باز و بسته میکنی کاملا متوجه میشی. و اینم بهتون بگم که حتی کنترل سنترش هم خیلی شبیه به iOS 18. در کل من خیلی دوستش داشتم. حالا بماند که رابط کاربری یه چیز کاملا سلیقه‌ایه، اما من باهاش حال کردم. یه سری محدودیت هم داره که حالا یکی یکی بهتون میگم. اولین تفاوتش توی رام چین اینه که از زبان فارسی توی منو پشتیبانی نمیکنه. یعنی مثلا به جای ستینگ نمینویسه تنظیمات، اما برای ارسال و دریافت پیام فارسی
چه توی پیام‌ها چه توی تمامی شبکه‌های اجتماعی و هر قسمتی از گوشی هیچ محدودیتی نیستش. خیلی راحت میتونی پیام فارسی بفرستی، دریافت کنی، همون اول یک کیبورد فارسی مثل کیبورد گوگل نصب کنی، همه چیز اوکیه و محدودیتی نداره. مورد بعدی اینه که وقتی این گوشی رو روشنش می‌کنی زبونش چینیه، باید بذاری روی انگلیسی و زمانی که گوشی رو میاری بالا نرم افزارهای گوگل روی این گوشی نیستش. یه اپ استور داره که مال خود برند ویوه، از اونجا میتونی گوگل پلی رو دانلودش کنی، نصبش کنی و خیلی راحت هر برنامه‌ای که دوست داشتی روش نصب کنی. دوستان پرسیده بودن که برای نصب برنامه‌های فارسی مثلا همراه بانک مشکلی داره یا نه. نه، هیچ مشکلی نیست. منتها وقتی نرم افزارا رو از گوگل پلی می‌خوای دانلود کنی بهت اخطار میده، میگه نصب این نرم افزار یکم ریسک داره. شما یه کانتینیو میزنی و نرم افزار نصب میشه و بدون مشکل میتونی استفاده کنی. در مورد شخصی سازی‌های رابط کاربریش هم بهتون بگم که یه دریا امکانات و شخصی سازی بهتون میده. یعنی توی هر بخشی از این گوشی که بری یه چیزای جدیدی میبینی، یه شخصی سازی‌های جدیدی میبینی که توی هیچ رابط کاربری دیگه‌ای ندیدی. اصلا آدم شگفت زده میشه. این گوشی خودمه، ویوو X200 پرو، که خب اونایی که منو دنبال میکنن میدونن 4-5 روز این گوشی رو خریدم. رابط کاربری جفتشون هم شبیه به همه و من هر روز دارم 7-8 تا ویژگی و امکانات جدید رو از توی این گوشی کشف میکنم. اصلا خودم برگام ریخته، فوق العاده زیاده. اینجوریه که اگه شما مثلا 6 ماه با این گوشی کار کنی یه چیزایش هنوز هست که پیدا نکردی. اگه بخوام توضیح بدم شاید 1 ساعت زمان ببره، ولی یه مثال براتون میزنم. این عکس اثر انگشتی که روی صفحه نمایش هست و شما توی 10-15 مدل میتونی عوض کنی. وقتی باز میشه اون انیمیشنش رو توی 10-15 حالت میتونی عوض کنی و توی همه بخش ها دقیقاً به همین شکله. فوق العاده نرم افزارش باحاله، ولی خب بازم میگم سلیقه‌ایه. اما بریم سراغ مشکلاتی که من با رابط کاربری این گوشی داشتم. اولیش توی اعلان ها یا همون نوتیفیکیشن هاست. کلا گوشی های رام چین، چون من قبلا گوشی شیائومی با رام چینم تست کردم، میدونم رابطه خوبی توی بخش نوتیفیکیشن ها با برنامه های غیر فابریک خود گوشی نداره. یعنی چی؟ مثلا من اینستاگرامو براتون مثال میزنم. شما اینستاگرامو نصب میکنی روی این گوشی، بعدش 10 تا اعلان برات میاد، 8 تاش صداش میاد، 2 تا دیگه‌اش صداش نمیاد. یه دونه از این دوتا وقتی گوشی و قفلشو باز میکنی صداش میاد، اون یه دونه دیگه کلا نشون نمیده. این اتفاق خیلی افتاد. حتی من رفتم توی تنظیمات باتری و محدودیت برنامه اینستاگرامم برداشتم، ولی خب این اتفاق میفته. ببینید توی پیام ها یا تماس ها این اتفاق نمیفته، معمولا توی برنامه هایی که از گوگل پلی دانلود میکنی اتفاق میفته. مورد بعدیش اینه که توی این گوشی خیلی از جاش من دیدم که تبلیغ نشون میده. البته اینجوری نیست که تبلیغو کامل بیاره روی صفحه شما باید منتظر بمونی، نه، یه گوشه تبلیغ نشون میده و خب این میتونه برای یک عده آزاردهنده باشه. حالا نمیدونم روی رام چینش فقط به این شکله یا حالا رام گلوبالش هم اینجوریه. و مورد بعدی هم که بعد بهتون بگم اینه که من توی رابط کاربری این گوشی با اینکه زبون گوشی رو گذاشته بودم روی انگلیسی، ولی نوشته‌های چینی رو میدیدم. یه جاهایی از تنظیماتش زبان چینی هم بودش. حالا بماند که اگه مثلا فارسی هم بود شاید شما یا من اصلا با اون قسمت کار نداشتیم، ولی خب در هر صورت چینی هم یه جاهاییش دیده میشه. مورد بعدی هم اینه که کلا چینیا و ژاپنیا انیمه بازن، انیمیشن. توی بخش والپیپرها و بخش تمهای این گوشی که میرفتم خیلیش مربوط به انیمه و انیمه های ژاپنی و چینی و اینجور چیزا بود و خب یکم به نظر من دیگه این میره تو فاز بچگونه و یه تعداد از تماش هم حتی دیدم پولیه که البته خب اون تو سامسونگ هم هستش، تو سامسونگ هم دیدم. یه مورد دیگه هم الان یادم افتاد، میدونم خیلی طولانی شد ولی خب همه رو باید بهتون بگم. این گوشی از VoLTE 4G و 4G پلاس توی اینترنت هم پشتیبانی میکنه. روی این گوشی من سیم کارت گذاشتم و هیچ مشکلی از بابت آنتن دهی و اینترنت و اینجور چیزا نداشت. آنتن دهیش هم عالیه. در مورد قابلیت‌های هوش مصنوعیش هم بهتون بگم که همه اون چیزایی که توی این 1-2 سال ترند شده روی گوشی‌های اندرویدی روی این گوشی هم هستش، مثلا سرکل تو سرچ و ترجمه متن و خلاصه کردن متن و حذف اشیا از روی تصویر و این چیزام روی این هستش. منتها 90% چینی. سرکل تو سرچشو من میزنم چینی میاد بالا، زبونش هم نتونستم عوض کنم و خیلی ساده بخوام بهتون بگم 90% قابلیت‌های هوش مصنوعیش برای ما ایرانی‌ها به درد نمیخوره، مگر همون قابلیت حذف اشیا از روی تصویر که عملکردش هم خوب بود.
بریم سراغ یکی دیگه از بخش‌های جذاب این گوشی، یعنی بخش باتری و شارژرش. ظرفیت باتری این گوشی یه ظرفیت عظیم 6150 میلی آمپره و توی نسخه هندش این باتری میشه 6000 میلی آمپر. نوع باتریش هم از نسل جدید باتری‌ها یعنی سیلیکون کربونه و در مورد شارژ دهیش اگه بخوام بهتون بگم، بهترین شارژ دهی که تا حالا توی عمرم روی یه گوشی قاتل پرچمدار یا پرچمدار دیدم مال این گوشیه. ساده بهتون میگم، اگه استفادهتون نرمال باشه 2 روز، اگه استفادهتون نیمه سنگین باشه بیش از 1 روز و اگر استفادهتون سنگین باشه، توجه داشته باشید سنگین باشه، 1 روز کامل کاریو بهتون شارژ میده. واقعا شارژ دهیش بی‌نظیره و حالا یه مثالم براتون میزنم، تستش کردم. توی بازی پابجی 120 فرم 1 ساعت بازی کردم با نت خط، اینو بگم با نت وای فای نه، با نت خط حدودا 19 الی 20% باتری مصرف کرد. بازی کال آف دیوتی 1 ساعت حدودا 16% باتری مصرف کرد و توی وبگردی با نت خط حدودا 7 الی 8% باتری مصرف کرد. در این حال این گوشی یه شارژر 120 واتی هم توی جعبش هستش اینجاست که توی 37 دقیقه این گوشی فول شارژ شد. یه باتری 6150 میلی آمپری و توی 36 دقیقه فول شارژ کردن واقعا هنره. بیشتر از این توضیح نمیدم، پکیج باتریش بی‌نظیره. یه قابلیت دیگه هم که توی بخش باتری توی این رابط کاربری هستش، قابلیت بایپاس چارجینگ. حالا این چیکار میکنه؟ شما زمانی که مثلا داری بازی میکنی گوشی رو مستقیم به شارژ متصلش میکنی و این قابلیت رو فعال میکنی، باتری از مدار خارج میشه و گوشی مستقیم برقش رو از شارژر میگیره که این باعث میشه عمر باتریت هم بیشتر بشه. خب بریم سراغ بخش آخر این بررسی، بخش دوربیناش. دوربین اصلی این گوشی 50 مگاپیکسل با f1.9 مجهز به لرزشگیر اپتیکال و فوکوس خودکار. دوربین تلفوتو 50 مگاپیکسلی هم داره که میتونه 2 برابر زوم کنه، f1.9 مجهز به لرزشگیر اپتیکال و فوکوس خودکار. دوربین اولتراوایدش هم 50 مگاپیکسل با f1.2 که از فوکوس خودکار پشتیبانی میکنه و دوربین سلفیش هم 32 مگاپیکسل با f2.5 که از فوکوس خودکار پشتیبانی نمیکنه. بریم توی عکس‌ها و ویدیوهاش ببینیم چی کار میکنه. خب اول از همه اینو بهتون بگم که دوربینای پشتی این گوشی میتونن روی 3 حالت ویوید، تکسچر و نچرال عکاسی کنن. از حق نگذریم هم هر 3 حالتش واقعا خوبه. دقت رنگی روی حالت نچرال از همش درست‌تره، ولی چون داینامیک رنج روی حالت ویوید از بقیه‌اش بهتره و یه جورایی حالت پیش‌فرضش هم هست، تمامی عکسایی که جلوتر بهتون نشون میدم و روی همین حالت ویوید ثبت کردم. عکسای دوربین اولتراواید به صورت پیش‌فرض 12 مگاپیکسل ثبت میشه. دقت رنگی این عکس‌ها توی 50% مواقع اینجوریه که این حاله زرد روی تصویره که البته با حالت عکاسی نچرال دقت رنگیش یکم بهتر میشه. داینامیک رنج این عکس‌ها در حد دوربین اصلی نیست ولی بازم خوبه. نویز هم یکم توی کناره‌ها دیده میشه. سطح جزئیات سوژه‌های مرکز تصویر خوبه ولی گوشه‌ها یکم حالت کشیدگی به وجود اومده. در کل این دوربین روی حالت پیش‌فرض عکسای نسبتاً خوبی میگیره. عکسای دوربین اولتراواید روی حالت 50 مگاپیکسل دقت رنگیش نسبت به حالت عادی بدتر میشه و رنگا رو حتی غلیظ‌تر هم ثبت میکنه. اما از اون طرف داینامیک رنجش بهتر و سطح نویزش هم کمتر میشه. اما زمانی که روی عکسش زوم کردم متوجه شدم سطح جزئیات کمتر شده و کلاً بافتا از حالت طبیعی خارج شدن. حقیقتاً از حالت 50 مگاپیکسل دوربین اولتراوایدش خوشم نیومد. همون حالت پیش‌فرضش به نظرم خیلی بهتر بود. عکسای دوربین اصلی هم به صورت پیش‌فرض 12 مگاپیکسل ثبت میشه. دقت رنگی این عکس‌ها از دوربین اولتراواید بهتره ولی همچنان رنگای جیغ مثل رنگ قرمز و یکم پررنگ‌تر ثبت میکنه که بازم روی حالت عکاسی نچرال این موضوع بهتر میشه. داینامیک رنج عالیه، نویز دیده نمیشه، سطح جزئیات و بافتای سوژه‌های دور و نزدیک هم خوب پردازش میشه و در کل عکسای خوبی میگیره روی این حالت، ولی به پای گوشی‌های پرچمدار خب نمیرسه. عکسای همین دوربین روی حالت 50 مگاپیکسل رنگا رو یکم غلیظ‌تر ثبت میکنه، داینامیک رنجش هم یکم افت میکنه که البته موضوع آزاردهنده‌ای نیستش، اما چیزی که من روی این عکس‌ها متوجه شدم اینه که جزئیات مرکز تصویر خوبه ولی گوشه‌ها حالت مبهم و به هم ریخته گرفته که خیلی واسم عجیب بود. این دوربینم حالت 50 مگاپیکسلش جالب نیست و همون حالت پیش‌فرضش به نظرم بهتر بود. عکسای دوربین تلفوتو هم به صورت پیش‌فرض 12 مگاپیکسل ثبت میشه. دقت رنگیش از بقیه دوربینا بهتره، داینامیک رنجش خوبه، سوژه‌ها و بافت‌های دور و نزدیک هم خیلی خوب و حرفه‌ای ثبت و پردازش میکنه. عکسای همین دوربین روی حالت 50 مگاپیکسل همه فاکتوراش دقیقاً مثل حالت پیش‌فرض، با این تفاوت که وقتی روی عکس زوم کردم متوجه شدم بافت‌ها و سوژه‌های دورتر یکم حالت غیر طبیعی شدن
این دوربینم عکسای 12 مگاپیکسلیش خیلی بهتره. عکسای تا زوم 10 برابر این دوربینم واقعا خوبه، منتها اینجوریه که تا زوم 4 برابرش میتونی روی عکس زوم کنی و جزئیات نسبتا خوبی ببینی، ولی مثلا عکس 10 برابر زومش قابلیت زوم کردن نداره چون سریع دچار افت کیفیت میشه. عکسای پورتری این گوشی با دوربین اصلی و دوربین تلفوتو توی 4 تا فاصله کانونی 24، 35، 50 و 100 میلیمتر ثبت میشه. توی ستای اولش عکساش به شدت عالیه، دقت رنگی و رنگ پوست درسته، داینامیک رنج خوبه، سطح جزئیات سوژه هم خیلی عالیه. جدا کردن سوژه از پس زمینه هم توی 90% اوقات خیلی خوبه. اما حالت 100 میلیمترش چی شد پس؟ این حالت بگیر نگیر داره، یه وقتایی مثل اینجا عالی عکس میگیره، یه وقتایی هم اینجوری میکنه که من نفهمیدم چرا اینجوری میشه. دوربین اولتراواید این گوشی هم به خاطر داشتن فوکوس خودکار قابلیت عکاسی ماکرو هم داره که در کل عکسای ماکروش قابل قبوله، اینجوری نیست که بخوای روش زوم کنی یا جزئیات خیلی زیاد ببینی. عکسای دوربین سلفی این گوشی هم دقت رنگیش نسبتا خوبه، داینامیک رنجش در سطح قابل قبوله، سطح جزئیات سوژه هم که الان من باشم به نظرم خیلی خوبه. من حقیقتا عکسای دوربین سلفیشو خیلی دوست داشتم، حالا آس نیست ولی خیلی خوبه. عکسای پورتری دوربین سلفی هم همه فاکتوراش دقیقاً مثل حالت قبله، منتها داینامیک رنجش اینجوریه که اگه بخوای خیلی بهش سخت بگیری مثل اینجا کلاً رنگ تصویر رو به هم میریزه. جدا کردن سوژه از پس زمینه هم توی اکثر موارد خوب انجام میشه. ویدیوهای دوربین اولتراواید نهایتاً میتونن با کیفیت 4K 60 فریم ضبط بشن. دقت رنگی این ویدیوها خیلی جالب نیست و رنگا رو اغراق شده ثبت میکنه، اما داینامیک رنج و فوکوس کشیش خوبه. لرزشگیری الکتریکیش هم حتی توی تکونهای شدید میتونه لرزش رو خنثی کنه و جزئیات ویدیوهاش هم به شکلیه که حتی توی مانیتورهای بزرگم شما میتونی این ویدیوها رو خیلی راحت ببینی. ویدیوهای دوربین اصلی میتونن تا کیفیت 8K 30 فریم ضبط بشن که البته من اینجا با کیفیت 4K 30 فریم ویدیو گرفتم. این ویدیوها دقت رنگی و داینامیک رنجشون خیلی خوبه، ثبت جزئیاتشون عالیه. فوکوس کشی هم اینجوریه که سوژه کامل باید بیاد توی تصویر تا روش فوکوس کنه. لرزشگیری هم حتی توی تکونهای شدید میتونه خیلی خوب لرزش‌ها رو کنترل کنه. ویدیوهای دوربین تلفوتو هم میتونن نهایتاً با کیفیت 8K 30 فریم ضبط بشن که من اینجا با کیفیت 4K 30 فریم ضبط کردم. دقت رنگی و داینامیک رنج این ویدیوها خیلی خوبه، لرزشگیریش هم اینجوریه که حتی با راه رفتن سریع هم خیلی خوب میتونه پایداری ویدیو رو کنترل کنه. اما این ویدیوها دو تا مشکل داره. اولش اینه که کیفیت و جزئیاتش از اون چیزی که انتظار داشتم پایین‌تر بود و فوکوس کشیش هم یه مقدار گیج میزنه. موقع فیلمبرداری هم تا کیفیت 4K 60 فریم میشه بین لنز دوربینا سوئیچ کرد که خیلی نرم سوئیچ نمیکنه ولی خب بدم نیست. این گوشی قابلیت فیلمبرداری اسلو موشن تا کیفیت 1080 و 240 فریم هم داره که همونیه که توی تصویر میبینید. نمیشه توی مانیتور بزرگ دیدش ولی واسه خود گوشی اوکیه. دوربین سلفی این گوشی نهایتاً میتونه با کیفیت 4K 60 فریم ویدیو بگیره. الان دارم با 4K 30 فریم ویدیو میگیرم. دقت رنگیش درسته، داینامیک رنج و سطح جزئیاتش واقعا خوبه. ببینید من الان برمیگردم پشت به آفتاب. الان دقیقاً آفتاب پشت سر منه، خورشید پشت سر منه و میبینید که کیفیتش خوبه. اما مشکلش اینه که یکم زاویه دیدش کمه. الان ما باید دستمو بگیرم اینجا تا خوب بشه و لرزشگیرم نداره، یعنی تمامی تنش‌ها رو قشنگ توی ویدیو ضبط میکنه. یه قابلیت وکال اینهانسمنت هم داره که الان فعالش میکنم، میاد نویزهای محیطی و یکم حذفش میکنه و عملکردش هم قابل قبوله. خب بریم سراغ عکسای شب. عکسای دوربین اولتراواید توی شب روشناییش خیلی خوبه اما دقت رنگیش درست نیست و رنگا رو با اغراق ثبت میکنه. نویز توی تصاویرش دیده میشه و سطح جزئیاتش هم جالب نیست، اما زمانی که میذارش روی حالت نایت مود خود گوشی میفهمه که روی سپایه است و یه عکس 10-11 ثانیه‌ای میگیره که واقعا معرکه است. الان میتونم بگم این عکس خیلی خوبه با اینکه دوربین اولتراواید و توی شبه. عکسای دوربین اصلی توی شب انقدر روشناییش خوبه که اکثر اوقات اصلا نیاز به حالت نایت مود نیستش. دقت رنگی این عکس‌ها خوبه، نویزش خیلی کمه، منتها بافت‌های دورتر یکم حالت غیر طبیعی و آبرنگی به خودشون گرفتن، اما با فعال کردن حالت نایت مود گوشی بازم میفهمه روی سپایه است و یه عکس 6-7 ثانیه‌ای حالا بسته به شرایط نوری میگیره که واقعا آدمو شگفت زده میکنه. دقت رنگی درسته، نویز توی این تصاویر دیده نمیشه و بافتای دور و نزدیک هم خیلی خوب پردازش میشن. عکسای دوربین تلفوتو هم توی شب دقت رنگیش واقعا خوبه، نویز تصاویرش خیلی کمه، سوژه های نزدیک به نسبت خوب پردازش میشن ولی سوژه های دورتر یکم حالت غیر طبیعی شدن. البته اگه شرایط نوری از اینی که توی تصویر میبینید ضعیف‌تر بشه
نویز تصاویرش به خصوص توی نقاط تاریک هم بیشتر میشه. روی حالت نایت مود هم کنترل نورش بهتره ولی توی ثبت جزئیاتش هیچ تأثیری نداره. عکسای پورتری این گوشی توی شب میزان روشنایی و دقت رنگیش واقعا خوبه، جزئیات سوژه بسیار عالی ثبت میشه و جدا شدن سوژه از پس زمینه هم با سوتی کمی اتفاق میفته، اما با فاصله کانونی 100 میلیمتر عکسای پورترش خیلی جالب نیست. توی روزم دقیقاً همین باگو من توش دیدم. دوربین سلفی این گوشی حالت نایت مود دستی نداره ولی با توجه به شرایط نوری خودش متوجه میشه و با سرعت شاتر پایین عکس میگیره. عکسای این دوربین توی شب روشنایی و دقت رنگش عالیه، نویزش خیلی کمه، جزئیاتش هم در حد قابل قبوله. منتها چون با سرعت شاتر پایین عکس میگیره، 1-2 ثانیه دست نباید تکون بخوره. ویدیوهای دوربین سلفی توی شب اگه توی محیط تاریک باشید نویزش خیلی زیاده و میبینید که جزئیاتش خیلی جالب نیست، ولی اگه توی محیط روشن باشید مثل اینجا که چراغ بالا سر منه اصلا نمیتونم حرف بزنم انقدر سرده. کیفیتش خوبه، آره خداییش کیفیتش خوبه، روشناییش خوبه، نویزش هم تا حد زیادی کاهش پیدا میکنه. ویدیوهای دوربین اولتراواید توی شب روشناییش خوبه، رنگا رو بازم داره گرمتر از حالت عادی ثبت میکنه، نویزم به وفور توی تصاویر به خصوص نقاط تاریکش دیده میشه و جزئیاتش هم اصلا جالب نیست. لرزشگیر الکتریکی این دوربین هم تا جای خوبه که آروم باش حرکت کنی، اگه تند را بری همه چیز به هم میریزه. ویدیوهای دوربین اصلی توی شب روشناییش خیلی عالیه، دقت رنگیش خوبه، نویز توی قسمت‌های تاریک تصویر یه مقدار دیده میشه، ثبت جزئیاتش هم اینجوریه که سوژه‌های نزدیک جزئیاتشون کاملا پیداست ولی سوژه‌های دورتر اصلا جزئیات خوبی ندارن. عملکرد لرزشگیرش هم واقعا خوبه و حتی تندم باش را بری تصویر به هم نمیریزه. ویدیوهای دوربین تلفوتو هم روشناییشون همچنان خیلی خوبه، دقت رنگیشون هم واقعا عالیه، لرزشگیری هم حتی با راه رفتن خوب انجام میشه و کشیدگی‌های منابع نوری خیلی سریع اصلاح میشه. اما این ویدیوها 2 تا مشکل بزرگ داره، اولیش جزئیات پایینشه و دومیش هم نویز خیلی زیادشه. خب اینم از بررسی آیکو 13 ویوو. بریم سراغ جمع‌بندی. خیلی ساده بهتون میگم این گوشی واقعا گوشی خوبیه، قیمتش فکر کنم الان توی بازار بین 60 تا 70 میلیون تومان باشه و واقعا من دوستش داشتم، از هر نظر گوشی خوبیه. منتها میمونه بخش نرم افزارش که این گوشی رام چینه و بهتون گفتم یکم اعصاب خورد کنی جایش ممکنه داشته باشه. اگه شما یه کاربر معمولی، یه کاربر ساده‌ای که حوصله به چالش کشیده شدن نداری، برو سراغ یه گوشی دیگه رام گلوبال. اما اگر که مثل من سرت درد میکنه واسه به چالش کشیده شدن، واسه کشف چیزهای جدید و اینکه بخوای یه چیزی رو درستش کنی، برو سراغ این گوشی، واقعا گوشی خوبیه. امیدوارم که این بررسی براتون مفید بوده باشه. ویدیو رو لایک کنید، کانالم ساب کنید. خیلی مخلصم، خدافظ.